مادر جان. کلیدشو بده بز منم بیام، کلیدشو بده بز منم بیام. چرا تنها رفتی؟ چرا نگام نمی کنی؟ چرا چشاتو بستی؟ چرا صدام نمی کنی؟ یعنی دلت ازم انقدر پره که داری میری دیگه حتی نگام نمی کنی. تو رو خدا خاکشو بکشید که نه روز پدره، میخوام بوسش کنم، میخوام کادو بدم شبا برا روزش کنم. تو رو خدا به هم فرصت بده، قول میدم بشم پسر خردسند دلت. فقط یه بار دیگه ذهنش مثل قدیما، بگو نماز بخون نشیه و مثل بریا میشم مثل خودت. به اون خدا راستی نمازم قضا بشه میشم از خود شاکی، دیگه نمیزنم دست به شیشه الکل، قلمو میگیرم میشم یه پسر درس خون. تو رو خدا زندش پسر داره میمیره، چون که فقط رویاهاشو توی پدرش میبینه. تو الان رفتی پر رویایی هم نداره. پدر جان تا وقتی بودی آرامش داشتم، پدر جان وقتی رفتی من از دنیا گشتم. پدر جان زندگیم به تو معنی نداره، نیستی بچه سر پایایت بذاره. پدر جان هنوزم گپای دست زده گوشم، پدر جان مردم فکر میکنم من به تو خوشم. پدر جان بیا برگرد بیا زپشم، آنو موقع سیل که من صدقه تو میشم. پدر جان تو در زندگی چقدر سختی کشیدی، حالی میبینم که پیش خداوند رسیدی. تو سختی کشیدی تا من خوشبخت بشم، تا اسیر ای رای سخت نشو. پدر جان من تو را بسیار دوست دارم، تلاش میکنم که زیر بار غم نرم. درد دست مثلی درد درون، ولی من رایت ادامه میدم که چشمای ترم. ببخشید اگه من به گپت گوش نمیدادم، اگه کامت برات خوش نمیماندم. پدر جان تو تمام هستیم بودی، تو قدرت دستای راستیم بودی. سری خرج خوراکی من کردی کارگری، چقدر زحمت کشیدی بر من لباس بخری. تو هنوزم بریم تاجی سری، ای آهنگم خواندد به زبان مادری. روی بلک دادا موری